سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این هفته هم مثل هفته قبل به احترام هموطنانی که در برج بلند دموکراسی دارن کف خیابون طعم شیرین عدالت رو با چاشنی باتوم و گلوله و زندان میچشن، برنامه ما تلخه و مروری بر خبرهای رسانه‌ای هفته قبل. زندگی آزادی، زندگی آزادی. این صدای مردم ایرانه. حالا هفته پیشم یکی با بغض تمساح میگفت که میخواد صدای مردم ایران باشه در سازمان ملل. بردتون یعنی جایگاهی قرار گرفتم و این موقعیت هم ایجاد میکنم، طبیعتاً باید صدای ملت ایران باشه. خب اگه اون فریادها صدایی که از دهن مردم ایران در میاد، پس اونی که هفته پیش رفته بود سازمان ملل در مورد حقوق بشر آنگوز میکرد صدای کجای مردمه؟ جمهوری اسلامی ایران یکی از کارآمدترین سازوکارها سازوکارها را در صیانت از حقوق بشر در اختیار داشته. حقوق بشر رو حتی رو کاغذ هم نمیتونه بخونه، چه برسه که اجرا کنه. البته این بشری که ایشون دست صیانت به سر حقوقش میکشه شامل همه نوع بشری نمیشه، بیشتر بشرهای ساکن قم و کانادا و مزدورای خودشون منظورشه. این مصدومان امنیتی که ایشون داشت سرشون رو نوازش میکرد از خودش سالمتر بودن که برای چی بیمارستانن؟ پس از ترس مردم اسهال شدن؟ مؤثرترین ابزارها استیفای حقوق نقض شده هر فرد را و یک مأموریت تفویض شده از سوی مردم می‌دانند. ابزارهای مؤثرشون رو بلدید یا بشمارم براتون چند تاشو؟ سانسور، فیلترینگ، گاز اشک‌آور، تفنگ ساچمه گلوله، دار، زندان. یه سری ابزار دیگه هم از سفرهای خارجیشون قرار وارد کنن. نظر میاد که الان تیم هیئت ایرانی در حال تخلیه هتل هستش، ماشینی هستش که چمدونای هیئت ایرانی رو داره میبره. من و فیلم بردارم از تمام چمدونا از سوغاتی‌ها فیلم گرفتیم. شما مطمئن باشین این جعبه ها و چمدونا چیزی نیست جز شیر و دوش حموم و سنگ توالت و سشوار و اتو و شامپو و صابون و هتل که این راهزنا بلند کردن که اگه از سفر نیویورک دستاوردی نداشتن دست به آلت هم برنگردن. مکمل ورزشی و بدنسازی و مثلا پوشک، اینها کارتون هایی بوده که اونجا استفاده شده برای بسته‌بندی اینها. باز پوشک؟ خب وجود پوشک اون وسط نشون میده که احتمالاً نوه رئیس مجلس دیگه به دنیا اومده و از همین ابتدای کار هم داره خودش آماده میکنه واسه مسئول شدن و پا گذاشتن جای پای بابا بزرگش، چون گویا یه جوری تر زدن رو شروع کرده که فقط با پوشک آمریکایی قابل کنترله. نه وقتی برای خرید بوده و نه قصدی برای خرید. خب خدا رو 100,000 بار شکر که نه وقت خرید داشتن نه قصد خرید، وگرنه الان احتمالا مجسمه آزادی رو هم پتو پیچ کرده بودن آورده بودن با خودشون به عنوان سوغات نیویورک. واقعا اینجوری نیستش. نیویورک شهر به هم ریخته ایه، یک کلان شهره. یعنی مترو اصلا کثیف، بسیار آلوده، بسیار شلوغ، تنگ. درسته به دلیل اینه که زیرساخت‌های آمریکا قدیمیه، مثلا 100 سال پیش. یعنی واسه دیدن این شهر کثیف و اخ و پیفه که هر سال کاروان را میندازید میرید اونجا؟ تازه با خودتون نوه و نتیجه و خاله و عمه و نوه دایی و پسرخاله بابا و داماد عموی باجناقتون هم همراهتون میبرین؟ حالا باز خوب رفتید برگشتید،
وگرنه کی میخواست شاخص مدرسه خوب رو به دانش آموزان یاد بده؟ سال تحصیلی جدید صبح امروز با حضور رئیس جمهور در یکی از مدارس تهران آغاز شد. سوالی که مطرح کردم برای بچه‌ها و دانش آموزان مدرسه خوب بود که مدرسه خوب دارای چه شاخص‌هایی است؟ این چه سوالیه؟ معلومه دیگه. مدرسه خوب مدرسه‌ای که بشه توش فقط تا 6 کلاس درس خوند، بعد با همون 6 کلاس سواد رئیس جمهور شد. میخوان سوار بشن بر یک موجی و ایجاد بلوا و اغتشاش کنن. خیال میکنن که با این نوع حرکت ها میتونن ملت رو متوقف کنن. ملت رو متوقف کنن؟ اونایی که تو خیابونن ملتنا؟ این حتی نمیدونه کی تو خیابونه. والا این اعتراضاتی که ما میبینیم توش حرفی از سواری کردن و موج و اینجور چیزا نیست. همه بیشتر در مورد آویزون کردن و تیر چراغ برق و اینجور چیزا حرف میزنن. ما که بارها اعلام کردیم اگه کسی سخن حقی داشته باشه، اگه کسی حرفی داشته باشه، حرفش شنیده میشه. بله، شما هر حرف حقی که داشته باشید قطعا شنیده میشه، ولی توسط بازپرس توی اتاق بازجویی. اما اغتشاش به هم ریختن امنیت کشور، امنیت مردم. امنیت مردم؟ این امنیت بچهای مردم رو کشتین؟ نه عزیزم، اون چیزی که داره این وسط به هم میریزه امنیت مردم نیست. کاسه کوزه شماست. واسه همین دارین گلوتون رو جر میدید. جوان که فکر میکنی علی دایی، علی کریمی یا هر آدم رنگ آبی و قرمز دیگری قهرمان ملیه، خودش رو آلت دست 4 تا کالایی که تو بازار فروش نمیره نمیکنه. راست میگه. علی دایی آقای گل فوتبال جهان و علی کریمی بهترین فوتبالیست آسیا که قهرمان ملی نیستن. ما فقط یه قهرمان ملی داشتیم، اونم پهلوان علیرضا دبیر بود که با اینکه اسطوره کشتی نشد ولی عوضش خوب اسطوره خایمالی شد. نظام اینقدر گنجایش داره، اینقدر ظرفیتش گنده است و خود من به عنوان یه نوکر این مردم، نوکر نظام، خواهشم اینه خودش واقعا بیاد، حتی اونایی که فکر میکنن مثلا چه میدونم نه توی موضوع بیان خودشون جزو کارشناسا باشه. حالا در مورد گنده و کوچیک بودنش ما نمیتونیم نظر خاصی بدیم، چون هر چی هست توی دست شماست. شما قطعا ابعادش رو بهتر میدونید و بیشتر لمسش کردید. اگه واقعا کسی تخلف کرده خود نظام باید باش برخورد کنه، نذاریم یه سری مفبر بیان این کارو بکنن. خوش به حال خدا بیامرز تختی که مرد و ندید این روزایی رو که کار کشتیگیر مملکت رسیده به جایی که به مردم معترض کشورش بگه مفتبر. حالا این پهلوون نیست، مفتخوره. اونم از نوع گوه مفتخور که ماشاءالله کم هم نیستن. این فتنه‌ای که انجام شد بساط و تومار ورزش استعماری و ننگین انگلیسی فوتبال رو با این 2 تا تیم آبی و قرمز رو برای همیشه در هم پیچید. جر داد خودشون. پس احتمالاً به زودی توی نماز جمعه به جای مرگ بر انگلیس و مرگ بر آمریکا مرگ بر فوتبالیست هم بگن. فقط مسئله اینه که الان بجز فوتبالیستا کلی ورزشکار دیگه هم اومدن پشت مردم و خلاصه همه جوامع ورزشی ریدن به برادران ارزشی. بساط شمشیربازی و جودو و تکواندو و بقیه ورزش‌ها رو هم می‌خواید ور بچینید؟ خب اون موقع تنها ورزشی که براتون میمونه اینه که برید تو ورزشگاه آزادی سلام فرمانده بذارید با تخماتون یه قل و قل بازی کنید. درد ما اینه که سلبریتی از توبره میخوره، از آخرم میخوره. در صورتی که هم توبره هم آخر مال این چهارپاهاست که متاسفانه الان سلبریتی‌ها دارن به منبع غذایی ایشون دست درازی میکنن. پس فکر کردی این کره‌های دانش بنیانی که ننه باباشون اینجا اینترنت رو قطع میکنن بعد خودشون اون طرف فیلتر شکن وارد میکنن منبع تغذیه‌شون کجاست؟ چرا جامعه فوتبالی ایران 90%شون زنهاشون در اینستاگرام عکس بی‌حجاب دارن؟ خب بدبخت ندید بدید تو به این مومنی و شلکمری اصلا برای چی زنهای فوتبالیستا رو فالو میکنی؟ تو اگه کرم نداشته که میرفتی سراغ همون 10% با حجاب. جناب کارشناس دیوس شناسی، دیوس یعنی مردی که نسبت به رفتار زنش، خواهرش، مادرش و دخترش بی‌تفاوته. آها این یعنی دیوس. بعد کسی که نسبت به رفتار زن، مادر، خواهر و دختر دیگران بی تفاوت نیست چیه؟ گوخور هیز؟ کسانی در این مملکت بشن سلبریتی به روش دیوس ها افتخارشون این باشه که زنشون برهنه است تو اینستاگرام؟ کی به این مردک سایت پر نشون داده گفته اینستاگرامه؟ اینها
توفیق شهادت ندارند. نرید ذره بین بندازید بگید 40 سال پیش یه فوتبالیستی داشتیم شهید شده. این 30 سال گذشته یک نفر اینا از دروازه شهادت رد نشده. همین. چرا خودش هنوز اینجاست؟ البته طی این 30 سال در باغ شهادت فقط واسه فوتبالیستا و هنرمندا باز بوده. متاسفانه واسه ایشون و رفقاش که اینقدر شیفته در باغ شهادتن فقط در چای خلا باز بوده. واسه همین تنها توفیقی که نصیبشون شده اینه که برن پشت تریبون گوخوری کنن. به هر حال اینم یه جور سبک زندگیه. سبک زندگی سلبریتی‌ها سبک زندگی آمریکاییه. لذت و شهوت و پول و مال و منال. سبک زندگی سالم فقط سبک زندگی اینا. زرزر و ترتر و اسکناس و اختلاس. پلیس کف جامعه 6 میلیون تومان حقوق میگیره. معلم 6 میلیون تومان حقوق میگیره. کارگر 6 میلیون تومان حقوق میگیره. مربی و بزرگان تیم آبی و قرمز 50 میلیارد تومان حقوق میگیرن. حالا معلم و کارگر و کاری نداریم، ولی پلیس ما خداییش داره خیلی کم میگیره. چون همه جای دنیا دستمزد قاتل و آدمکش خیلی بیشتر از این حرفاست. میدی به فوتبالیستا بخورن، هار بشن، بیافتن به جون جامعه. بله، الان ما براتون فیلم یکی از این فوتبالیستایی که انقدر خورده هار شده و افتاده به جون جامعه رو براتون آماده کردیم. فقط اینجا به جای شورت و پیرن فوتبالی لباس گارد ضد شورش تنشه. خب من شخصا با دیدن این ویدیو فهمیدم که اون قضیه بیماری زمینه‌ای که در مورد مرگ مهسا میگفتن تقریبا درست بود. فقط نگفتن اونی که بیماری زمینه‌ای داشته مامورای روانی خودشونن، برای همین نباید بهشون نزدیک شد. مردم عادی سگ ببره توی پارک باش برخورد میکنن. چند درصد فوتبالیستا سگای گرون قیمت میلیاردی دارن؟ سگ میلیاردی؟ والا سگ میلیاردی بعید میدونم کسی داشته باشه، اما یه سری خر تو کشور داریم که توانایی حرف زدن دارن. اینا رو ببریم قبرس شاید بشه میلیاردی فروختشون. امروز ببینید شما حتما دیدید دیگه تصاویری که وقتی در فلسطین اشغالی هم پخش میشه، وقتی آمبولانس هلال احمر فلسطینی ها از وسط جمعیت داره خارج میشه، حتی رژیم اشغالگر قدس هم به سمت این حمله نمیکنه. واقعا آدم باید چقدر عوضی و حروم لقمه و نامرد و بیرحم باشه که برداره وسیله‌ای که باهاش بیمارای بدحال و مجروحین رو جابجا میکنن و تغییر کاربری بده، باهاش نیروی سرکوب و معترضین رو جابجا کنه. آمبولانس‌های بدون پلاک رو میارن اینجا مستقر میکنن که بعد از ظهر مردم رو بکنن توش ببرن. لامصب شما چیزایی که همه جای دنیا واسه نجات دادن جون آدما ازش استفاده میشه رو تبدیل کردین به وسیله گرفتن و کشتن آدما. بعد انتظار دارید وقتی میگید میخوایم از انرژی هستی استفاده صلح‌آمیز کنیم ملت باور کنن؟ ما نشستیم 3 نفری دور هم و داریم راجع به موضوعی که اصل ماجرا مربوط به خانم هاست بحث میکنیم. کاش یه خانومی رو هم میآوردید پشت خط یا دعوت میکردید راجع به این موضوع حرف میزدن. نه بابا ولمون کن. تو اون تلویزیون خراب شده زنم بخوام بیارن جلو دوربین، یا الهام چرخنده است یا آمنه سادات که کامبیز قصاب و اسی سگ سیبیل در برابرشون فمینیست محسوب میشن. الان چند روز گذشته؟ 5 روز گذشته. داریم وارد 6مین روز میشیم. یک مقام مسئول دریغ از این که بیاد عذرخواهی بکنه. نه بابا مگه تو صدا و سیما نمیبینی؟ عذرخواهی خیلی زیاد بوده. منتها اونایی که معذرت خواستن یه سری عناصر اغتشاشگر فریب خورده بودن که اومدن به صورت خودجوش اعتراف کردن. رئیس پلیس تهران به پل صراط واگذار کرد. گفت واگذار میکنم به پل صراط. بابا بکش بیرون، بازم سر پل صراط کارشون داری؟ یعنی یه بار تو این دنیا جون ملتو میگیرین، یه بارم میخواین اون دنیا خفتشون کنین؟ تیم‌های آموزش دیده چریکی، یعنی اینا مردم به اعتقاد من نیستن. مگه نمیگفتین اینا یه مش بچه دهه 80 12 13 سالن که جوگیر شدن اومدن تو خیابون؟ خب پس این بچه‌ها کی وقت کردن برن دوره‌های چریکی ببینن؟ پس تکلیف خودتون رو روشن کنین موقع دروغ گفتن. در خیابان فردی رو می‌بینید که دیگه اصلا نمی‌توانید حتی امر معروف بکنید، یعنی بگید آقا خواهش می‌کنم حجابتو رعایت بکن، چون اصلا چیزی نداره که بخواد حجابش رو رعایت بکنه. یا بعضا تقریبا دیگه در شرایط نیمه برهنگی به سر میاریم. واقعا تو کشور عجیبی زندگی می‌کنیم. اصلا رنگی از ایران نداره انگار. رئیس جمهورش که فکر می‌کنه رئیس جمهور سوئیسه، مسئولا شبیه مسئولای طالبان افغانستانن، اقتصادش که شبیه ونزوئلاست، آزادیش عین کره شمالی. اینجوری که این آقا تعریف می‌کنم شرایط اجتماعی شبیه پاتایای تایلند بیشتر تا جمهوری اسلامی.
شما وقتی یک مانتو درست درمون رو در همین میدان هفته تیر تهران به راحتی نمیتونید پیدا بکنید و اتفاقا اون چیزایی که پیدا میکنید همه عجق و عجقه تو گشت ارشاد میگیره، که گشت ارشاد بعدم میره میگیرتش. خب شما باید برید اون بزنگاه تولید رو مراقبت بکنید. خب پس گشت ارشاد قراره گشت پوشاک بشه به زودی. خداییش حقم دارن دیگه، چون این شورت و شلواری که پای مردمه توش اندامهای تحتانیشون رو نگه میدارن، چیز مهمی نیست. ولی این عزیزان نه که صبح تا شب سرشون اون توه، پس حق دارن در مورد طرح و رنگ و مدلش هم نظر بدن. فردی که در خیابان نافش هم پیدا میشه، این بر کجا ذائقه قانونی ماست؟ من تا حالا حتما یه نفر ندیدم که نافش معلوم. بالاخره شاید هم تو مجلس الان یکی از کارها اینه که برن بپرسن ببینن چند نفر نافشون بیرونه، بر اساس این بخوان چیز در زمانه‌ای که جیمز وب ناسا رفته تو ناف آسمون از منشأ هستی عکس برداری کنه، استارلینک ایلان ماسک رفته تو ناف آسمون که به همه دنیا اینترنت برسونه، یه عده که بند نافشون رو با گندگوزی علمی بریدن تو ناف تهران نشستن توی تلویزیون در مورد ناف مردم بحث میکنن. ریدم تو اون حلقوم تا دم ناف. وزیر ارشاد گفت نقد و گفتگو و اعتراض در کشور ما پذیرفته است و باید از طریق رسانه‌ها منتقل بشه. ما از دو قطبی کردن جامعه به شدت پرهیز باید بکنیم. جامعه ایران یک جامعه یک پارچه است. ولی یه چیزی هست که به مراتب از داشتن جامعه دو قطبی بدتره. اونم داشتن مسئولان دو قطبیه که از یه طرف میگن نقد و اعتراض پذیرفته شده است، از طرف دیگه هر کی نقد و اعتراض کنه رو میگیرن میندازن گوشه زندان. البته در اینکه جامعه ما الان جامعه یک پارچه‌ای شکی نیست. الان 10 روز شما پاتو میذاری تو خیابون همه یک پارچه میخوان خشتک تو جر بدن. هنرمندان ما بایستی بیان در همین جایی که جامعه دچار التهاب شده جامعه رو آروم کنن. بله، ولی متاسفانه از اونجایی که تقریبا هرچی بازیگر و شاعر و کارگردان و خواننده و نقاش و عکاس ایرانی و خارجی بوده تمامشون یه دور تو اینستاگرام استوری گذاشتن قهوه‌ایتون کردن، باید کم کم به این فکر باشید که از چین هنرمندم وارد کنید که گویا استارتش هم زدین. تو که انگلیسی خود انگلیسی خود انگلیسی خودتو خسته کن. از وطنم شکوه پابرجا و سلام فرمانده رسیدیم به عمو سبزی فروش. اگه فکر کردی من الان میام با خوندن یه شعر جفنگ دیگه شما رو قهوه‌ای میکنم، کور خوندی. حیف که نه فضای ساز آوازه، نه من حوصله آهنگ خوندن دارم و نه مردم حوصله شنیدن صدای منو، وگرنه الان با همین ریتم عمو سبزی فروش که سبزیش آشیه بهت نشون میدادم که عمت چقدر زن با سلیقه‌ایه. تصاویر فقط گوشه‌ای از برخورد اغتشاشگران با نیروهای پلیس در چند روز گذشته است. اما مردم خوب می‌دانند پلیس حافظ جان، مال و ناموس ماست. حافظ چی؟ جان، مال و ناموس. خب این که جان مردم؟ پلیس رو زده پا تیر. اوه بیناموس داره میزنه. اینم که مال مردم؟ اینم ناموس مردم. اینجوری که شما همه اهدافتون تا الان برعکس به نتیجه رسیده، کاش قصد نابودی مال و جان و ناموس مردم رو داشتین، نه حفاظت. اونجوری شاید امنیتشون حفظ میشد. چون الان یه 40 سالی هست میخواین آمریکا و اروپا رو نابود کنین، ولی اونا سر و مر و گنده سر جاشونن. اونی هم که داره نابود میشه خودتونید. شما ممنون. سینا جان شما چطوری؟ چه خبر؟ چه خبر که خبرها که همه خبرهای تلخیه. واقعا این 2 هفته بسیار واقعا آزاردهنده است. واقعا آزاردهنده است، به خصوص وقتی حالا این تصاویر ناراحت کننده و این خشم رو آدم میبینه، بعد مثلا مصاحبه مثلا رئیس جمهور مملکت رو میبینه و اونا ازش میپرسن راجع به جوانای مملکت خودش، بعد اون در جواب مثلا یه هم چیزی رو میگه.
در یکی از کشورهای غربی، مشخصا در انگلیس، در 28 هفته بیش از 80 زن جانشون از دست دادن. بررسی شده که اینها علتش چی بوده و چگونه و توسط چه مأموری و چه مأموری انقدر نگران حقوق بشر و حقوق انسان هاست که ازش شده مردم کشور خودش پرسیدن. این نگران زنای انگلیسه. بعد سوادم که نداره که این مقاله گاردین راجع به خشونت خانگی، خشونتی که علیه زنها شده توسط مردایی که مثل این فکر میکنن، یعنی مردهایی که زن رو ابزار میدونن، شوهر، همسر، نمیدونم پسر، برادر، خشونت که علیه زنها داشتن باعث مرگشون شده و پیگیرم هستن. شما نگران نباش. واقعا اینا رو پلیس نکشته. به نظر خودش فکر میکنه مأموره. مأمور نه. مأمورای اینا که نمیکشن مردمو، که فرق میکنه. حالا یه سریا توی خبرگزاری داخلی این ویدیوهای اعتراضات و همراهی ایرانیای خارج از کشور اینا رو و برخورد پلیس اینجا و فرانسه و اینا رو برداشتن. میگن نگاه کن پلیس همه جا یه جور رفتار میکنه، میبینید با خشونت داره رفتار. آره پلیس تو تبت، مغولستان، کره، چین، پاکستان، تاجیکستان، سوئیس، نروژ، انگلیس، کانادا، فرانسه، همه جا یه جور رفتار میکنه. دلیل رفتارشه که مهمه. اینه که یارو مردم رو به خاطر موشون میگیره و میزنه و میکشه یا برای حمله به سفارت. مشکل اینجاست آخه. ما تو کشورمون برای حمله به سفارت پلیس تشویق میکنه، چون مسئولانن دیگه، قراره که بچه‌هاشون هم بعداً بفرستن همون سفارتایی که ریختن از در و دیوارش بالا. برای همین کاری نمیکنه. جاهای دیگه پلیس خب جلوی حمله به سفارت رو میگیره و اون مثلا اون خطه سفارت ها هم هست و فقط یه سفارت نیست، باید مراقبت کنه. ولی کسی رو برای موش که نمیگیرن که بعد حالا همه اینا بریزن کل اون سفارت آتیش بزنن، کسی رو اعدام نمیکنن، کسی رو نمیکشن. شما نگران نباش. اینا رو میگیرن دادگاهی میکنن. شما برای مو این میره تو این کدوه چیزی فرو میفهمی، یعنی حرفای منطقی رو یا حالا اینا رو اینا که حالا دکتر الکی ان، اینا رفته بودن یه جایی گفتن مثلا خب بیا تو مدرک نداری 6 کلاس سواداری بیا دکترای مثلا اینجا رو افتخاری ببین. دکتر که نیست واقعا، که دکتر از دانشگاه برداشتن و بردن تو تلویزیون. اینه فرض کنید که شما حجاب رو تقلیل بدید به این، خب این برگ انجیر از شهدای گمنام دانشکده بریم به سمت قدس، یه درخت انجیر داریم از اونجا براتون کندم. اگر شما حجاب رو توی یه کشوری تقلیل داده باشیم به این میشه کم حجابی یا بی حجابی یا بد حجابی. indecent exposure یعنی این که شما حالا برگه میتونه کوچکتر یا بلندتر باشه، یعنی اصلا این ارتباطی به موضوع اسلام و حجاب و اینجور چیزا نداره. همه جای دنیا شما indecent exposure دارین. همه جای دنیا. انگلیسی هم بلد. کارشناس استاد دانشگاه رفته شاخ درخت برگ چیده سر راه به استودیو، موزاشو خورده البته همون سر درخت، اومده برگ آورده تو تلویزیون توجیه کنه کار احمقانه شون رو با برگ. این انسان‌های اولیه، چون مغزشون که همونجاست دیگه، نشسته فکر کرده، خلاقیت به خرج داره، گفته بذار برگردیم همون جایی که لحاظ فکری نزدیکش هم هستیم. برگ چیده اومده. بعد یه سری روشنفکر میگن اینا زنا و دخترای ما، چرا نمیشینین باشون حرف بزنید، مطالباتشون رو. یارو با برگ اومده تو تلویزیون کارشو توجیه. برگ چجوری یارو انسان اولیه از ناندرتال، بعد بیاد واسش توضیح بدیم که ما چی میخوایم، اونم بگه باشه. خوبین؟ به خاطر موش رفته بیرون، کشتنش، جوونا معترض شدن بهشون تیر میزنن، خبرنگار و روزنامه‌نگار راجبش مطلب مینویسه بازداشتش میکنن، هر کی میخواد حرف بزنه رو تهدید میکنن. بعد تو میگی بیا برو بشین حرفاشونو اینا رو ولش. همین چیز میذا رو به خدا گوش بدیم. اینا حرفاشون منطقی تره از خیلی از اینا.
به نام خداوند صلح و دوستی و عشق و لطافت و زندان و اعدام و نه لطافت و محبت و حقوق بشر. همونطور که میدانید خانم ها در کشور ما بدون هیچ گونه اجبار پوشش خودشون رو انتخاب میکنن، همونطور که شما زنان، مردان و همینطور شما صندلی های عزیز به میل خودتون روسری سر کردید. پوشش استاندارد و غیر تحریکی یک موضوع فطری بوده و ریشه در تاریخ دارد، همانطور که هنرمند و برادر ارزشی ما لئوناردو موریچی در نقاشی معروف خود یعنی مونالیزنده به صورت کاملا خودجوش به این موضوع اشاره کرده است. پیشرفت روزافزون علم و دانش به خصوص عرصه پزشکی ما باعث شده تا دشمنان با نقشه های ددمنشی ببخشید جناب مسئول هنگ کردن، فکر کنم روغن بنفشه‌شون تموم شده، اجازه بدین عوض کنم روغنو. همانطور که ما نیز در منشور حقوق شهروندی خود به این موضوع ببخشید یه لحظه آمبوزمانم قاطی کرد، منشور اشتباهی رو آوردم، بگذاریم. بابت تشویق‌های خودجوش شما از شما عزیزان سپاسگزارم. آفرین خوبه، سوت هم بزنید. جناب شل دست بزنید شلیک میکنم ها. چیز میزا خب هفته گذشته توی توییتر هم یه کمپینی آغاز شد، حالا جدا از توییت های مربوط به مهسا و اعتراضات. همه مردم اومده بودن یه توییت میزدن با شروع برای همه چیزایی که از دست داده بودن، برای همه چیزایی که سوخته بود، برای همه چیزایی که از بین رفته بود، برای همه دردهایی که داشتن و همه برای خودشون یه توییت داشتن و با این هشتگ و با این شروع می نوشتن. واقعا دردناک بود. یه چند تا شد اگه داریم واقعا زیر نمیدونم 2-3 دقیقه‌شو بخونی، من که خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. چند تاشو میخونم براتون. برای همه وقتهایی که از ترس صدای موتور و اسید پاشی بدنمون به لرزه افتاد. برای خواهر 3 سالم و برادر 5 سالم که توی بهشت زهرا بی‌قبرن. برای مهرداد میناوند و علی انصاریان. برای اسلحه ها و مواد مخدری که 1000 راه فرستادید تا جوانهای این خاک رو به بدبختی بکشونید. برای کتک هایی که دختران سرزمینم خوردن. یک آهنگ فوق‌العاده زیبایی رو یکی از هنرمندان بسیار با استعداد و کاردرست وطنمون تنظیم کرده، با همه این توییت های برایه رو باهاش شعر نوشته و یک کار فوق‌العاده رو اجرا کرده که با هم اون رو می‌بینیم. برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای قرصای اعصاب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی.
خیلی زیبا بود و خیلی دردناک. دردناک. به امید یه روز خوب همراه ما باشید. خب برای این هفته ما تصمیم گرفتیم بریم سراغ زنان با استعداد و هنرمند ایرانی. گروه موسیقی رو دعوت کردیم متشکل از 3 زن هنرمند و نام گروهشون هم هزار آواست که در ابتدا یکی از اجراهای فوق‌العاده‌شون رو می‌بینیم و در ادامه در خدمتشون خواهیم بود. پگاه، بنفشه، آتوسا، شادی. زنان ایرانی. زنان ایرانی که ما بهشون افتخار میکنیم و مردانی که همیشه همراه ما هستن. خیلی لطف کردید. خیلی دمتون گرم. چه آهنگ زیبایی بود و چقدر عالی بود. یکم راجع به خودتون بگین چه جوری شد اصلا یه گروه رو تشکیل دادین، چه جوری اصلا همدیگه رو میشناسین، چه جوری شروع کردین؟ یکم راجع به خودتون بگین. قبل از اینکه در مورد خودمون بگم راجع به آهنگی که قطعه‌ای که پخش شد توضیح بدم که قطعه ساخته درویش خان هستش و شعر از ملک الشعرای بهار و این اجرایی که ما کردیم در حقیقت تنظیم جدیدی بود توسط استاد امیر اسلامی که با براتون اجرا کردیم. بسیار زیبا بود. بسیار زیبا بود. در مورد گروهمون ما هزار آوا هستیم. سال 2016 توسط آقای امیر اسلامی ما دور هم دیگه جمع شدیم. ایشون به ما پیشنهاد تشکیل گروه رو دادن. خب هر کدوم به صورت جداگانه داشتیم کار میکردیم. خیلی شناخته به اون صورت موسیقی می‌کردیم جداگونه. بعد با هم که آشنا شدیم خب صداهای همدیگر رو مسلماً خیلی خوشمون اومد، دوست داشتیم و بعد این ایده رو که ایشون به ما دادن که گروه رو تشکیل بدیم خیلی باش موافق بودیم و به نظرمون اومد ایده خوبیه و در حقیقت هدف هزار آوا از ارائه موسیقی اجرای قطعات موسیقی کلاسیک ایرانی به صورت هم نوایی و به صورت هارمونی هستش. فوق‌العاده زیبا. ولی شما کارتون که موسیقی نیست، هر کدوم یه تحصیلات دیگه‌ای دارین. چرا به موسیقی رو آوردین و چیکار میکنین تو زندگی روزمره‌تون؟ همه رشته هاتون؟ خب من خودم به شخصی چون توی خانواده‌ای بزرگ شدم که موسیقی نقش خیلی مهمی توش بازی میکرد و احترام بسیاری برای موسیقی قائل بودند، در این حال که هم پدر هم مادر شغل دولتی داشتند و کار اصلیشون موسیقی نبود، ولی همیشه به اصطلاح موسیقی در خونه ما جریان داشت و به همین شکل ما هم از کودکی با موسیقی بزرگ شدیم. ولی یه نکته متاسفانه بود که هیچ وقت موسیقی رو به عنوان یک کار جدی، به عنوان یک کاری که شما شغل میتونید در واقع تلقی کنید، بله، در ایران متاسفانه مرسوم نبود و همه باید میرفتن یک رشته دیگه ای رو تحصیل میکردن و اگر دوست داشتن موسیقی هم ادامه میدن. در صورت من خودم
طراحی داخلی در اتریش به اصطلاح تحصیل کردم. دکتر یعنی نیستی؟ اینا یعنی چه کار هنری که؟ نه، کار هنری بدون دکتر مهندس شدن ارزشی نداره. نه دیگه نه. ولی اتریش یعنی موسیقی هم همونجا تو اتریش؟ من موسیقی اصیل رو در واقع پیش پدرم من کار کردم، چون ایشون استاد آواز هستن و خب ردیف رو در واقع در نزد استاد کریمی، دوامی، بنان، پدر من شاگرد این اساتید بودن و من این شانس رو داشتم که تونستم در واقع ردیف آوازی موسیقی ایرانی رو که در واقع پایه و اساس موسیقی اصیل و کلاسیک هست رو پیش پدرم یاد بگیرم. چه عالی. و اونو در کانادا یاد گرفتم. نه اتریش فقط درس خوندم. متاسفانه کاش که اونجا یه کاری کرده بودم. آره. خیلی سالم هست از ایران اومدی فکر می‌کنم. بله من حدود 36 ساله که از ایران خارج شدم. بله تو همون کانادا، پدرم توی همون کانادا بود. بله پدرم کانادا هستن، خانواده همه کانادا. یار جانی من، یار جانی من، شب غم منان زودایت سیاهی، زودایت سیاهی. خانواده شما چجوری بوده؟ نه خانواده من خیلی خدا رو شکر خیلی همیشه من سپورت میکردن. از اول که من طراحی پارچه و لباس دانشگاه هنر درس خوندم و از قبلش هم من یادم من خیلی نمره‌هام خوب بود و همیشه معدل بالایی داشتم. همه به مامانم میگفتن که نزار بنفشه بره مثلا همینجوری هنری اینا بخونه ها، چون خب فامیلیم خیلی آرتیستی بودن، مثلا خالم نقاش بود، منم ناخودآگاه دوست داشتم اینجوری باشم، فکر میکردم خب بهترینم اینه. ولی خب اولش من یادم مثلا جلسه میذاش مدیر مدرسمون یا ناظر مدرسمون که بنفشه رو نذارین بره هنر بخونه. ولی آره چرا آخه؟ نمیدونم مثلا میگن حیفه این کلمه حیفه یعنی در نظر بگیر علاوه بر دخالت تو مو، لباس، پوشش و موسیقی، خوندن، رقصیدن، همه چی میخواسته بره هنرم بخونه. خود دانشگاه هنر داشته برای دخترها، میتونستن بره، میگفته نرو. نرو. یعنی یه فرم برقی هر جوری شده این سانسوره رو باید انجام بدن. ولی به هر حال خدا رو شکر مادر پدرم دیدن که خب من گوش نکردم، بعد دیدن خب من واقعا استعداد دارم، گفتن خب برو کاری که میخوای بکن. خب همون زمانی هم که دیگه شروع کردم چه هنرستان نقاشی میخوندم، بعدش هم که رفتم دانشگاه شروع کردم موسیقی رو دنبال کردم. هنرستان هم بودی؟ یعنی هنرستان هنر میخوندی بعد اون آره. مدیر مدرسه و اینا جلسه گذاشته بودن که نرو هنر؟ ما انتخاب رشته کنیم برای هنرستان میان میگن که شما معدلت خوبه یا نمرات خوبه، نرو هنرستان. به خدا. آره اینو شنیدم، چون میگن مثلا میگن کسایی که درس نخونن مثلا، یعنی تعریفی که که درس نخونه میره هنرستان مثلا. چرا؟ بعد همه این ایده رو دارن دیگه، یعنی ماها کلی هم درس میخونیم میریم دانشگاه خوب هنری، یعنی بعد رتبه‌های خوب نیست، تمرینش، درسش، ساعت‌ها وقت باید بذاری. به حال اون زمان اینجوری بود و آره. بعد همون زمانم شروع کردم به خوندن. خب مامانم همیشه میخوند، صداشو دوست داشتم، ولی بیشتر موسیقی پاپ میخوندن. ولی من نمیدونم چرا ناخودآگاه دلم با اون اشعار موسیقی سنتی بیشتر یکی میشد. نمیدونم چرا همیشه میشستم این شعرها رو مینوشتم که حفظ کنم و سلیقه است دیگه. 3 نفر آدم 3 تفکر و سلیقه مختلف کنار هم دیگه جمع شد. این خودش خیلی قشنگه، تفکراتشون و نگاهشون. آره. بعد دیگه از اون موقع مثلا میگم از زمانی که شاید 18 تا 20 سالم بود شروع کردم یه ذره جدی‌تر موسیقی رو یاد گرفتن و بعد دیگه بعد از اون ردیف‌های موسیقی رو به صورت خیلی جدی‌تر یاد گرفتم و تا اینکه دیگه اومدم ونکوور و بعدم با بچه‌ها آشنا شدم. و تو چی؟ من که با عرض شرمندگی هنر خوندم. بیداد نشد، نه همه متاسفانه دیگه شطرنجی کنیم. شما به خاطر حجاب و پوشش اینا که شطرنجی باید می‌شدین از ابتدا، ولی خب الان برای هنر خوندن هم اضافه. بله هنرستانی بودم، گرافیک دیزاین خوندم. تو ایران؟ بله حدود 10 سال تو این فیلد کار کردم به عنوان گرافیک دیزاینر
و بعد که مهاجرت کردم به ونکوور، اینجا رفتم تو شاخه اینتریور دیزاین. الان به عنوان اینتریور دیزاین دارم کار میکنم. ولی گروه موسیقیتون هم دارین. چه جوری به موسیقی علاقمند شدید؟ من هم از همون ایران، به قول آتوسا جون، از بچگی خب میخوندیم هممون، ولی موسیقی سنتی رو از همون ایران کلاس‌ها رو رفتم، ردیفا رو کامل یاد گرفتم، ساز تار رو شروع کردم یاد گرفتم همزمان. بله. تو هم ساز میزنی؟ نه. شروع کردم ولی ادامه ندادم. بعد دیگه با فعالیت‌های تک و توکی داشتم آهنگایی که اجرا کردیم، ولی با گروه آشنا شدن خیلی خودش. تو ایران فعالیت داشتی؟ تو ایران خیلی به سختی، یعنی واقعا یکی از دلایلی که ماها هممون به نوعی مهاجرت می‌کنیم همین محدودیت‌ها و سانسورهاست. فرار از سانسور خفقانه دیگه. برای چی باید میمون تو کشور خودش میخونده اگر؟ بله، فقط همین سانسور کردن صدا و به عنوان فقط بک وکال میتونی بخونی و بک وکال. من به شخص خودم شاهدم که بک وکال مثلا سارا ناینی رو نمیدونم میشناسین یا نه، بک وکال نمیذاشتن، صدای سارا رو قطع میکردن تو کنسرت‌های علیرضا عصار. میکروفون می‌بستن داشتم بک وکال که خوندم میکروفونمو انقدر صداش آوردم پایین، اصلا خودم نمی‌دونستم دارم چی کار میکنم و چی میگم. میدونم صدا رو میآوردم پس صدا نمی‌داشتم. استادم هی میگفت بیا جلو میکروفون، بعدم نمی‌فهمیدم. مثلا تجربه‌های اولم بود که تو ایران به صورت بک وکال خوندم، ولی اون حسی که باید آدم داشته باشه، خب همیشه فکر میکنی که خب داری یه جوری پاک میشی دیگه. درست. یه سر بریم به اتاق فرمان، دوباره برمیگردیم، در خدمت شما خواهیم بود. همچنان در خدمت گروه هزار آوا هستیم، هنرمندان خوب. تو این چند روز گذشته توی شرایطی که توی ایران هست، توی شرایطی که توی کشورمون هست و خبرهای بد هر روز و هر ساعت توی صفحات اجتماعی قلب همه ما رو به درد میاره، یکی دو تا آهنگ خیلی تاثیرگذار بود. یکی اون آهنگ قدیمی بلا چاو که ایتالیایی هست، چند بار به مدل‌های مختلف اینو اجراش کردن. یکی دیگه از اجراهاش اجرای شکیب مصدق بود، خواننده افغان، که این رو دقیقاً 2 سال قبل از اینکه به وضعیت ما دوچار بشن خونده بود، در اوج آزادی، زمانی که زن و مرد میتونستن کنار هم دیگه بشینن و لذت ببرن. حالا شما 3 نفر الان اینجا، این فرصت خیلی خوبیه که این آهنگ بلاچا رو، حالا نه اون ورژن ولی یه ورژن دیگه، یه فرم دیگه شو آماده کنید. میدونم هم که آماده نیستین، میدونم هم که تمرین ندارید، ولی خب این کارو برای مردم انجام بدیم، هزارآواییش کنیم تا ببینیم چی میشه. پس همراه ما باشید، این اجرای فوق‌العاده شما رو ببینید. خشم من و تو تشنه بارونه، همه ما کم نیست، زانوی غم نیست، قلب ما که دور از هم نیست. دنیای تازه این یا آغازه، پنجره تا رویا بازه، یا همه با هم یا همه تنها، و بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. میبریم از خواب یک شب مهتاب، ما که بیداریم تا فردا، آخرش زنجیر ظلم عالمگیر میشکنه با دستای ما. خاک این گندم تو خیابونه، خوشه خشم من و تو تشنه بارونه، حق ما کم نیست، زانوی غم نیست، قلب ما که دور از هم نیست. دنیای تازه این یا بازه، پنجره تا رویا بازه، یا همه با هم یا همه تنها، و بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. میپریم از
بسیار عالی. تازه اینو تمرین هم نداشتید. دمتونم گرم. دمتونم گرم. فوق‌العاده بود. این هزار آوا معنی خاصی داره به جز حالا اون معنی که از روی کلماتش مشخصه؟ شما یه حساسیت خاصی هم رو اسمش داشتید. معنی خاصی داره. بله. در زمانی که داشتیم دنبال اسم برای گروهمون میگشتیم به یاد بلبل هزار افتادیم که در واقع تنها گونه‌ای از بلبل هست که آوازش رو خلق میکنه و هیچ وقت یک آوازی رو تکرار نمیکنه. هر بار یک نغمه جدیدی رو میسازه، فقط در صورتی که آزاد باشه و در بند نباشه و وقتی که تو قفس بذارنش دیگه نمیخونه و در نهایت جان میده. و چون هزار در ادبیات فارسی خیلی سمبل عشق و سمبل در واقع در این حال مرگ هستش، ما این رو تصمیم گرفتیم که واقعا بشیم از من بگذریم به ما برسیم، یک صدا بشیم و شاید که بتونیم صدای هزاران هزاری که در ایران جلوی خوندنشون گرفته شده و حق آواز رو ندارند بتونیم به گوش مردم برسونیم. ممنون و متشکرم، واقعا دمتون گرم و مطمئنم هم که این کار رو انجام دادید و تاثیرگذار هم بوده. مرسی. از زمانی که به هم پیوستید فکر می‌کنم فعالیت‌های زیادی انجام دادید. یه تئاتر داشتید، برنامه‌های مختلفی اجرا کردید، جوایز مختلفی رو گرفتید. خب یه مقدار راجع به اونا صحبت کنید. ما اجراهای مختلفی داشتیم در بزرگداشت‌های مختلف، بزرگداشت شاعرامون، در روز زن، فستیوال‌های مولتی کالچورال شرکت کردیم. ولی مهمترین دستاوردی که گروهمون داشت برای آلبومی که در حقیقت ریلیز شد، آلبوم راز آواز هزار، 2 تا جایزه بود که از گلوبال میوزیک اواردز بردیم که به عنوان بهترین صدای زن و بهترین گروه 3 نفره که 2 تا مدال نقره گرفتیم که خیلی دمتون گرم. تصویرتون کنید. خیلی تبریک میگیم. خیلی ممنون. خب برنامه بعدیتون چیه؟ پروژه های بعدی، کارهایی که برای آینده دارین چیه؟ ما در حقیقت یک پروژه جدیدی رو شروع کردیم با 2 آهنگساز خیلی خوب و درجه یکمون، احسان مطوری و علی منتظری عزیز، که در حقیقت 5 گنج نظامی هست. بر اساس 5 گنج نظامی این قطعات نوشته شده و دغدغه این 2 هنرمند و البته هزارآوا این بوده که ما به مخاطبان ایرانی و غیر ایرانی در حقیقت ارزش این ادبیات غنی که داشتیم به گوششون برسونیم و این 5 گنج رو بتونیم استفاده بکنیم. این قطعات هر کدوم به صورت موسیقی و یک تصویر انیمیشن آماده میشه و یکی بعد از دیگری منتشر میشه و اسم قطعه‌ای که آماده هستش نیایش هست و اگر دوست داشته باشین برای اولین بار یه مقدارشو ببینیم. بله برای اولین بار داره در حقیقت پخش میشه در برنامه شما. ساقیان آب آتش خیال، آب آتش خیال، آب آتش خیال، درافکن بدان کهرباگون صفا، کهرباگون صفا، کهرباگون صفا، گوارند آبی که از این تیر خاک، که از این تیر خاک، که از این تیر خاک، به دوش آیدن دور را شست پاک، شست پاک، شست پاک، شبی روشن از روز بخشنده تر، مهیز آفتابی درفشنده تر، ز سرسبزی گنبد تابناک، زمرد شده لوح طفلان ها، چو دی رفت و فردا، چو دی رفت و فردا، چو فردا رسد کار، چو فردا رسد کار، چو دی رفت و فردا نیامد پدید، نیامد پدید، به شادی یک امشب بباید برید، بباید برید، چنان به که امشب تماشا کنیم، چو فردا رسد کار فردا کنیم، کار فردا کنیم. به هر حال روزای سختی با ناراحتی و قلب‌های سنگینی کنار هم دیگه نشستیم، ولی اگر
دوست داشته باشین، خسته نشده باشین به خاطر دو تا اجرا، یه اجرای دیگه هم برای ما داشته باشین امشب. اشکال نداره؟ بله. اشکال نداره؟ اگر شما وقت دارید. ما همیشه برای زنان ایرانی وقت داریم، همیشه. قربون شما. تلخست و شیرین می شود، کفرست و چندین می شود، خارست و نسرین می شود. جان من و جانان من، کفر من و ایمان من، سلطان سلطانان من. چیزی بده درویش را، چیزی بده درویش را.
گرم. دم همگی گرم. به پایان برنامه این هفته رسیدیم و اگه میخواین برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من با ویدیوهای متفرقه و در رابطه با شرایط کشور یا هر موضوع دیگه‌ای که دوست دارید میتونید زیر پست‌های مربوط به برنامه نظر خودتون رو بنویسید. پیج من و پیج شالی جان.